احمد سیار قریشی آگاه مسائل اقتصادی میگوید که پس از سرازیر شدن 145 میلیارد دلاری که به خاطر بازسازی افغانستان اختصاص داده شده بود و از آن جمله 36.3 میلیارد آن به هدف حاکمیت اجتماعی اقتصادی و اقتصاد پایدار و همچنان افغانستان خودکفا که باید به مصرف میرسید، این همه پولها به دلیل فساد گسترده که سیستم قضایی مقننه و اجرایی را در کنترل داشت، افغانستان را در وضعیت ناهنجار اقتصادی کشانید. این آگاه امور اقتصادی بحران موجود اقتصادی در افغانستان را یک میراث دوره جمهوریت میداند. در شرایط کنونی ما فقر گسترده را که میبینیم، یکی از علتهایش این است که قبلا بودجه ملی افغانستان در حدود 8 میلیارد سالانه توسط جامعه جهانی تمویل میشد و پس از سقوط جمهوریت و خارج شدن نیروهای آمریکایی همه کمک ها متوقف شد و این باعث شد که مشکلات جدی را در قسمت حرکات اقتصادی، افزایش فقر، سطح بیکاری بالا و پایین آمدن سطح قدرت خرید مردم شود. از سوی هم شمار از تحلیلگران سیاسی به این نظر هستند که بحران اقتصادی که امروز دامنگیر مردم افغانستان شده است، مهمترین و اصیل‌ترین فاکتوران به ثباتی سیاسی کنونی این کشور است. صادق امینی، رئیس روابط عامه بنیاد تحقیقات و نظارت امریکا، میگوید که عدم داشتن یک نظام مشروع و پایدار که بر اساس آن یک سلسله قوانین و یا هم مجموعه از مقرراتی که میتواند سرمایه گذاری، تجارت و کسب و کار و روابط افغانستان با دنیا را از لحاظ تجارتی تنظیم کند، وجود ندارد. در عدم وجود این قوانینی که از موجودیت یک نظام باثبات و پایدار ناشی می شود، سرمایه گذاری در افغانستان بسیار محدود شده و سرمایه گذاری خارجی وجود ندارد. متاسفانه مسئول درجه یک وضعیت اقتصادی مردم افغانستان حاکمیت های افغانستان هستند. امروز هم حاکمیتی که در افغانستان مسئولیت به او راجع می شه حاکمیت طالبا است. گروه طالبا با گرفتن قدرت در افغانستان به صورت یک جانبه و یک طرفه و بدون یافتن یک راه حل برای یافتن راه حل برای مشروعیت نظام سیاسی افغانستان، راه را بسته کردند برای منطقه و بر روی دنیا. اما هدایت الله پختین، آگاه مسائل سیاسی حامی طالبان، میگوید که فقر اقتصادی پدیده جدید نیست که با روی کار آمدن دوباره امارات اسلامی در افغانستان به وجود آمده است، بلکه این وضعیت میراث جنگ های چندین ساله و دوره جمهوریت به مردم افغانستان می باشد و تغییر حکومت ها در هر کشور طبعا تغییرات را در پی می داشته باشد. حالا عوامل مختلفی که یکی از فقر در افغانستان محدودیت های بین المللی است که آل بانک های ما با محدودیت ها روبروست، بعضی محدودیت های دیگه از طرف جامعه جهانی خصوصا ایالات متحده آمریکا وضع شده که به فقر بردوب افزوده است. امارات اسلامی در بخش های مختلف کار کرده. در هر حال فقر و بحران اقتصادی چی میراث حکومت های قبلی باشد و یا هم پس از تسلط طالبان در افغانستان رونما شده باشد، بحران بشری بزرگی است که مردم افغانستان با آن دست و پنجه نرم می کنند. بر اساس گزارش ملل متحد، بیش از 34 میلیون نفر به شمول بیش از 15 میلیون کودک در افغانستان به کمک های بشری و محافظتی نیاز دارند. رویا زمانی، تلویزیون آشنای صدای آمریکا، واشنگتن.